که داره مشاهده میکنه در واقع خزانه تغذیه جمشید قرار داشته. یه چیزی که در مورد در واقع کاخهای تغذیه جمشید بخوام بگم، شما چون هیچ پاره سنگ توی خزانه نمیتونید ببینید، توی تغذیه جمشید ما دو نوع کاخ داریم، کاخهای بلند و کاخهای کوتاه. کاخهای بلند کاخهایی بودن که تشریفاتی بودن، مثل کاخ آپادانا، کاخ صدستون یا دروازه ملل. چون در واقع حجم و در واقع وسعت کاخ زیاد بوده، پایه ستون و ساق ستون کلا همه از سنگ بوده. ولی کاخهای کوتاه کاخهایی بودن که در واقع اختصاصی بودن، مثل کاخ هدیش، کاخ تچر و یک کاخ در واقع خزانه که تعداد ستون‌ها خیلی زیاد بوده و وزن در واقع سقف تقسیم می‌شده روی تعداد بیش از حد ستون‌ها. این فقط پایه ستون از سنگه، بقیه از چوب بوده، ساقه از چوب بوده و سرستون از چوب بوده. جالب دیگه که هست، شما نگاه کنید آبراهای تغذیه جمشید یا تونلی که شما مشاهده کردید، تنها جایی که از زیر کاخ عبور نمیکنه توی خزانه است. یعنی اون تونلا از زیر خزانه تغذیه جمشید به خاطر اون حفظ امنیت خزانه از کناره در واقع خود خزانه در واقع خزانه رو دور میزنه و از مجموعه بیرون میره. 3000 بار شتر در واقع اسکندر طلا از خزانه تغذیه جمشید به تاراج برد. یه چیزی که خبری اسکندر خیلی عجیب بود، وقتی دستیابی پیدا کرد به خزانه تغذیه جمشید، دید هیچ دسترازی به خزانه نشده. حتی مردم عامی که از چند ماه قبل اطلاع داشتن که در واقع داریوش سوم شکست خورده و کشته شده، بازم ایرانیا حتی طمع دسترازی کردن به در واقع خزانه تغذیه جمشید رو نداشتن. شما الان آرامگاه رو دارید میبینید که در واقع 28 ملر پادشاه رو دارن حمل میکنن. شما دقت کنید، پادشاه روی سکوی 3 طبقه ایستاده، در دست پادشاه کمانه. تنها جایی که در واقع دست پادشاه کمانه توی قسمت آرامگاه تغذیه جمشیده که به خاطر اینم کمان دستشه که کمان سلاح ملی ما ایرانی است. روبرو پادشاه آتش رو میبینید، آتش مقدس. خیلی ها برای عقیده هستن که در واقع وقتی پادشاه فوت میکرده آتش خاموش میشده و برای شاه بعدی آتشی در واقع دوباره روشن میشده. بالای سر در واقع آتش ماه رو میبینید که نشونه افول و مرگ پادشاه رو در واقع داره حکایت میکنه و بین ماه و پادشاه فر کیانیه یا اون فروری که عامیان مردم گفته میشه. سال 1310 وقتی هرتزفلد شروع میکنه در واقع کاوش و افاری کردن مجموعه، میگه چه بهتر که از یکی از کاخ‌ها رو در واقع بازسازی کنم که هم به عنوان استراحتگاه در واقع خودشون استفاده بشه و هم بعده بتونم به عنوان سایتی ازش استفاده بشه. بین سنگ‌ها، بین تاقچه‌ها در واقع همه اصلی و اورجینال خودشون هستن. مدن از آجر استفاده کردن تا بالا. وقتی خواستن نما رو کار کنن، گفتن نما به چه شکل بوده، نگاه کردن به آرامگاه. شما آرامگاه رو اگر دقت کنید، زیر تخت شاهی که دارن شاه رو حمل میکنن 4 ستون میتونید ببینید که در واقع تیرک‌های چوبی از روی کمر گاوار در واقع رد شده. و ورودی آرامگاه دقیقا مثل ورودی کاخهایی بوده که در واقع هنوز باقی مونده. پس به این نتیجه رسیدن که گفتن نمایی که برای آرامگاه استفاده شده برگرفته شده از نمای کاخها بودن. پس اومدن الهام گرفتن از آرامگاه، نما رو باز از مثل آرامگاه در واقع بازسازی کردن. دقت کنید سرستون گاوهای پشت کرده به هم و اون تیرک‌های چوبی که از روی کمر گاو عبور کرده که الان به عنوان موزه ازشون دارن استفاده میشه.